هر روز وقتی که من میایم مایک و کمره را گرفته که برای شما گزارش تهیه بکنم، وقتی میخوایم که نو شروع بکنم به فکر از این میشم که دیروز گذشت، امروز هستیم، عمر چی رقم نگذره، اما آیا فردا هستیم یا نیستیم؟ بیاییم که قدر یکی دیگه ما را بدانیم. عمر در گذر است، ما هم یک روز رفتنی هستیم، به خوشی بگذرانیم. هر وقت که با کسی صحبت میکنیم با نرمی، با استفاده از کلمات بسیار نرم، ملایم، صمیمی، دوست داشتنی، سراپای و کلمه دیگه یک قسم براتان بگویم که خلاصه به گفته یک بنده خدا یکی و خلاص نهایت محبت و صمیمیت بکنین با یکی دیگه تان. فقط همین. سلام براتان برسه به یک روز کاری حفیظ امری. خوش آمدین. یک روز کاری ما را میفهمیم که چی هست، چی میکنه. وظیفه من است که مایک و کامera را گرفته بیایم یک منطقه قابل به تصویر بکشیم برای شما. وطندارای ما چی به گفتن داره، کی رضایت داره از زندگی، کی نداره، چه مشکلات است در محیط، در منطقه، در کوچه، در پس کوچه، تغییرات بسیار خوب. فقط همین هر روز حال و هوای وطندارا را دیگه این ساعت شهر میگیریم و برای شما انتقال میدیم. از بسیاری گپایی که در نظر ما نمیاد ما بسیار درس میگیریم که با چه سختی ها یک نفر میگه. همیشه برای ما در مصاحبه مثلا که 12 نفر هستیم اما خودش بودپالشی میکنه. این کلان درس است. این که چگونه میرسانه، این که چگونه میچرانه زندگی را، این خودش یک قهرمانی است. شاید به نظر بعضی ها گپ خود باشه اما واقعا که شجاعت میکنن، قهرمانی میکنن در این شرایط سخت که در وطن ما و شما هست. ولی به هر حالش پروردگار سپاسگزار هستیم که جانم موجود است. به هر حال این لحظه در جای قرار دارم که دست راستم ناحیه ششم میشه، دست چپم ناحیه هفتم میشه. سرک دارالمان است. عقب ما او طرف چهار راهی دهمزنگ میشه و روبروی من مستقیم به قصر دارالمان وصل شده. این سرک بسیار زیاد تغییرات آمده از گذشته ها به این طرف. از درختاش بگویم، از سرکش بگویم، از گلدانش بگویم، از مردمای با فرهنگش بگویم. اما بیش از 20 پیام ما دریافت کردم که رفیقا گفتن این منطقه ما را دمی چند سال یک دفعه نرفت. این منطقه از یا کدام منطقه است؟ خب اصلا در اصل ما باید بگویم یک نشانیگه کم که باز شما بفهمین اون قسمت که از دیوار لیسه عالی حبیبی است، مکتب حبیبی. و در این قسمت ها تو کدام چیز دیگر نیست که ما بگویم یک بلند منزلم اینجا قرار است جور شود، کارش تکمیل نشده، شاید تصویرش بر شما داشت. دست راستون که مربوط به ناحیه ششم میشه قرار است در این کوچه امروز شما را یک چکر هم بتیم و ببینیم چه تغییرات آمده که قبلا سری سرک هم کار میکردن. باز ما گپای و قسمت دارم که این کوچه را یا این سرک فرعی را قسم بگویم که به طرف کارتسی وصل شده، به پل سرخ هم وصل شده و به ریاست پاسپورت هم وصل شده. قبلا به نام سرک شرکت میگفتن. موسه نهی بود در این کوچه. دیگه چی بود؟ خلاصه هزار یک رقم خاطره از این کوچه. ما هم زیاد رفت آمد کردیم. گاهی وقت سرک ها ازدحام می باشه و زمین سرک کوتاه به طرف دفتر میریم. بیاییم که امروز اینمی سرک فرعی را برای شما زمین به تصویر بکشیم که باقی ها سر میخوریم. نصیب قسمت باقی ها است یا چی به گفتن دارن. این باز یک طرف بریم. بیشتر گفتم یک کس
قسم میکنه که تعداد فامیلم 12 یا 13 نفر است از یک فوتبالشی. حالا اینمی کسایی که مثلا موترها را استارت میکنن تایرایشون کم هوا میباشه، یک هواگک میته یک 4 پا میگیره یا کلای کاربیتر ماشین موتر را پاک میکنن یک 4 پا میگیرن. از اینا شنیدن و قصه کردن که از یا بسیار گپا را بر آدم یاد میده. آدم یاد میگیره که یا چی رقم زندگی میکنه. باش که من تا تیر شدن من خلاف اصول است که از جوی تیر میشم. اینجا راگک نیست که باز شما این کار را نکنین، مانده نباشی. صحت خوب است؟ قرارست میشه تو به خدا بفهمی چی آدم آمد. یک وقت بایسکل داشتم همون جوانی ها بود. خب باش که اول قصه خدا کنم که باز از تو یگان چیز بشنم. یک وقت بایسکل داشتم می که پنچر میشد، این پیسه پنچری از زیر ما نداشتیم. پیش ما گپی بود که حالا ما جرات نمیکردیم که چطور بریم در خانه بگیم بده پیسه بده که ما پنچری بایسکل بگیریم. که او وقت سر ما باز یک غال مغالک میکردن که در کجا رفتین، کجا به جای گشتین. اینو تو یک قصه بود. حالا که تو را دیدم که شرش میزنی و پنچری هم سیستم تیپ سابق که بیادر یک رقم چی بود؟ چی پینه؟ نه او خود سابق پینا فرق میکرد. حالا این پینایی است که این پینه اصلی است. اصلی او یک رقم بغلکاش سرخ بود نه؟ نه حالا سابق خو از امی تو به خود بایسکل هم جور میکردن پینه را فهمیدی؟ حالا دیگه یعنی پینا برآمده است، کار یک ذره سهولت شده است. ارزان هم میآید نسبت به او سابق جنجال و مشکلات زیاد بود. موادش تو مواد کیفیتی نبود. حالا خیلی با کیفیت نه. حالا دیگه با کیفیت نه. باز خوب از کار میکنه، مقصد مردم چیزی مشکل نداره. حالا تو راست که سرکای ما یگان میخک و خارک و چون پیچک و دیگه بغل اینمی پیچایی که در بامپرای موترات تایپ میکنن اونو ما بایسکل پنچر میکنن. بایسکل دیگه اینا شیشه میزنه. اونمو پیچکا است میفته. اکثر موترام که میایه تایرایشان از اونمو پیچا زدگی در داخلش میباشه که باز هواش میره میامه جورش میره. حالا ما پیچ موتر نفته کدام میخو چیزی را نزند. خودت چی کنیشه؟ خوی تو رس روزی رسان حقیقی پروردگار به شک. اما دیگه همینطوری سبب و وسیله میکنه دیگه پروردگار است که میرسه. به شک. باور بکو ما یگام میگم همین صدقه آدمایی که در زندگی قناعت داره. قناعت کرده. قناعت بهترین چیز است در زندگی. اگر نباشه دیگه اینطور برات بگم روز دلگان فایده کنی میگن نکردم. دلگ خب به هر صورت مثال گفتم. تماما همی پاچایی را بتی بر انسانی که قناعت نداشته باشه. والله بشک به خدا عین از دلگان بالا گفت. یعنی هم پاچایی را برش بتی قبول نخواد کنه. قناعت بهترین چیز است. من تا باز طبق از همو هر انسان تقسیم اوقات زندگی خود پروگرام زندگی خود جور میکنه پیش میره. دمو خدایار میسازه. و از ما هم که هست همه طور است. به شک است. قهرمان است. اینا هم تام پرسان نکردم دمی اول همون تو قصای ما و تو چسبید گفتی اون مردما. نیست. زبیح الله نامم است. زبی جان گل نازنین. راستی چند سال از بایسکل سازی میکنی؟ دیگه تقریبا ایخو ما این در دوره کراچی پاکستانی کارا را میکردم. دیگه فعلا بقدر امکانات نیست، گنجایشش نیست که ما یک دکان بگیرم جور کنم. اگر نه کاری را که ما در تایرای موتر و چیزا میکنم این خب تنها فعلا پنچری بایسکل ما میگیریم. دیگه بایسکل ساز و بچگه کم است او باز خوب از کارایش تگره است. اما قدر در بایسکل نمیفهم، اما در موتر دیگه در حساب والکنه سی گپا باز خوب است. ما خب سعید تایرار اساسی جور شد. خب کار موتر خودت میکنی، از بایسکل باز بچه‌کت است. بله شکر کم یک چیز مقصد با پیسه تر خوش پیدا شوه. والا الحمدلله شکر از زندگی است. بشک. زبی جان اگر برای خودت مثلا باش کالی حال راه حل برش پیدا کنیم، اگر برای خودت یک کس پیدا شوه که یک دکان مکان کمک کنه، تنها یک غرفه یا یک دکان مصرف شه، میتونی کسی کدام خوبتر زندگی را بچلانی؟ بهتر و خوبتر، به خاطر که کاری را که ما در تایر موتر والکنس مبلین تبدیلی یگان مبلین چیزا باشه دیگه راحت میتونم که کار بکنم. امی هر کسی که گزارش شما را میبینه امی یک شنگتان نشان بتین کسایی که توانتان میرسه لالا زبی را کمک بکنین. باز
آدرس لالازبی در اینمی گزارش در اول گزارش ما گفتم در کدام قسمت هستم. آدرس لالازبی اینمیجا یک نمایاندار است اونجا سر کوچه هم نوشته سرک سیفی هروی که دیگه واضح است. فقط لالازبی هر کس خواست کمک بکنه یک دانه یک دکان بیای نمیجه برش جور کنه مصرفه کشه بده که یک 4 پاک زیادتر بر روز روزگار پیدا کنه. لالازبی از ما اینم کم میشه. قربانت بخیر سلامت باشی با عزت باشی. امر خدمت هدایت بر ما است. لطف کرده. بخیر باشی. چای اشتیا دارین در ترمزک در خدمت. آدم قهرمان هستی. خواهش می‌کنم. خوش آمدید. بسیار زیاد تشکر. اینی هم بود گپای جالب لالازبی. یک کمک خود شور بتیم بر روز روزگار نمیشه. دست سر دست گرفته. درس هم خواندی؟ چی خواندی؟ مکتب در لیسه ویژه خلاص کردم. خب فارغ شدی؟ بعد از او در میکوب علوم سیاسی را خواندم. حقوق علوم سیاسی را فارغ هستی؟ بله. خدا حافظ لالازبی. خدا حافظ. میفهمی چی هست؟ چی هست؟ خواهپرانه. آفرین. باشه یک چیز یادم آمد. من همیشه این کراچی ها را که میبینم که اینی چیزا داره چیزا دارم میگم براتون میفهمین که یک زمان وقت یگان شبای دراز زمستان که میشته مثلا شبای چله یا یگان صندلی یگان تو چهارمغز گپا خواهپرانک میگم در پالیش یگان پله می آوردن در پالیش یگان منپلی می آوردن در پالیش یگان زر از امی جواری را که اونجا هست که همه تو مندازن نیدم کت نمک سرخش میکنن یک ذره که کمک بریان شود همین ما که میشیشتیم که خورد بودیم باز فقط دیگه منتظر اونم خواهپرانک بودیم که چه وقت همورا میارن همورا که میخوردیم باز دیگه قصایش دیگه مربوط ما نمیشد باز ما دیگه گفتی یکم تنبار و بستری خود جمع میکردیم میرفتیم حال ای را دیدم مگم یک بچه بسیار زحمت کشی کارا میکنن نه دقیقه در پولیش برم مانده نباشی جور هستی؟ چرا پخش گپ میزنی؟ پخش نمیزنم خب نام چیست؟ محسن جایتان از کجاست؟ از ننگرهار ننگرهار همیشه بهار یک چند روز رفته بودم چه خوب هوایی داره حال گپ است که چطور از اوجه میجا کار میکنی اگه این کار را در مجلبات بکنی نمیشه نه والا هوا گرم است نه دیگه نه خب بهترین هواست نه هوای ننگرهار گرم است اینجا زیاد فروخته میشه اینجا زیاد فروخته میشه یعنی که مردم کابل پیسه دار است حالا کجا از این بچه پیسه دار است که تو کجا از این پیسه دار است پیسه دار است معلوم میشه پیسه دار چه رقم است کجاش معلوم میشه هر جایی معلوم است بسیار بچه با نزاکت است بسیار بچه اما تو پاک دل و صاف دل است حالا یک چیز دیگه را بگم اینجا خو این حال خسته است خسته کدو است منپلی است خسته بریان است پاپرک است این چیزا در این وقت سال بازیات خوردم میشه نه به خاطر که هوا سرد است یا خاصیت گرم دارد به اون خاطر خودت میخوری میخورم کم زیاد کم پخته میکنم میخورم خب بشکت است این کراچی چقدر سرمایه است که این مال کلش کل کراچی است مالش یک 20,000 است 20,000 سرمایه را بند کردی روز چقدر باز پیدا میشه 2.5 ساعت 300 میشه 2.5 ساعت 300 حالی چه باز اتاق داری کرا میدی مای چقدر کرا میدی مای 3000 مای 3000 خب مای 3000 اتاق کرا 1-2 هزار هم خیلی طرف میخوری خرج میکنی این 5,000 چقدر وقت بعد باز میری جلال آباد 2 ماه بعد 1.5 ماه بعد 2 ماه بعد 1.5 ماه بعد در 2 ماه چقدر پیدا میکنی که باز 5,000 از این خود خرج شد کرای اتاق میره که چی از این باز میمانه و بردن به اوجه با 6,000 9,000 میمون 8,000 9,000 یعنی که در 2 ماه 15,000 کار میکنی
اینا رو باید سنجش کن. یکم تا میگه که والا ایتر است اوتر است، این اگه بخواه یک کار کنه کار هست. از جلابات ایجا کار میکنن، در 2 ماه 15,000 پیدا میکنه، یک 5,000 خرج کنه، 10,000 9,000 میبره دیگه جلابات ها. باز اوجا دیگه کس کار نمیکنه در خانه. نه والا. تنها خودت هستی. چند نفر نانخور از در خانه؟ 12 است. همین 12 نفر از این کراچی خودت؟ خوش شدم از دیدنت. با غیرت هستی. خفه نشده باشی از؟ نه. یک دقیقه قصه کرده؟ نه بچه خفه باشی. خوش باشی. شکر که دستت به کس دراز نیست. دمی شرایط نه؟ در پر کس به کس مفت نمیده. خداحافظ. بخیر باشی. اینی سرک فرعی است و حال نام تازه را که ماندن سر از این سرک فرعی د سیفی هروی سرک که شما تصویرش میبینید. این سرک یک مدت زیاد به یک شکل دیگه ماند. بعد از اینکه سرک تخریب کردن که باز همه میگفت که این کارش مانده و بسیار جنجالا بود که چندین بار مرا وطندارای این منطقه گفتن که از این سرک یک گزارش بسازین کار همی تکمیل شود. گفتم میشه حوصله کنین. این بالاخره کار این سرک هم تکمیل شده و همت یک سرک هم جور کردن که شاه سرک که فقط نیتل نگه دگیر هم نپرتی موتر گیره، فقط نیتل بدونید این سرک پیاده روش با اسکل بگویم داره نداره که باز ملامت نشم. خود در کل یک سرک به می شرایط و اگر کمی و کاستی هم داره به ما شما کلان گپ است، کلان سهولت است. اینه بریم طرف اینمی سرک. کفترکا را سیکو چقدر مقبول است ها؟ ماما سلام علیک. جور است کتما که امراض قار نشی کفترها را دیدم. والا تو مقبول هم هست مانده نباشی. جور هستی قرار هستی حالی کفترها هم از خودت؟ خودت والا. بیشک والا نام چیز؟ نام اسلام‌الدین. اسلام‌الدین؟ اسلام‌الدین. بیشک والا. با اسلام‌الدین رونه یک تا چی هم داری؟ چی میگه بود؟ سایرگاه کرد. میخونه؟ خوبه. والا بیشک به خدا. بیا تو بیا که مامی سایره و یا صداش زیاد خوشم میآید. والا خوب میخونه. خوب میخونه. یکم تا باز میگه چرا داخل قفس انداختیش. خود چطور کنی؟ بندیش والا بندیش. مگر سخت است نه؟ سخت است. بندیش نه؟ بندیش. خب اعتراض که ما مردم افغانستان خب یک ذره دلتنگ هستیم از خاطر از این را در قفس انداختیم که همین طبیعت ما دیگه شد. اگر دلتنگ نمی بودیم در قفس نمانداخت. در قفس نمانداخت. خدا هیچ کس در قفس ننداخت. الهی آمین. بسیار سخت. بندیگری عسکری دوره مکتب هیچ زیاده کس نمیده. مگه می مسکین هم در قفس است. ما این از خاطر خود انداختیم که می یک ذره خوش باشم. این شرایط افغانستان رو میبینید در چی حالت است. بیا که دیگه گپاره یک طرفانیم عسکری گفتی. عسکری کردی؟ عسکری دو دوره عسکری. یکی خود دوره مکلفیت است؟ یکی دوره اتیاد. هر دویش در قندار شد. والا چند سال پیش میکنی همی آره؟ تقریبا 35 سال 36 سال پیشتر. کدام دوره حکومت کی بود؟ نجیب بود. در نجیب خلاص شدیم. در حاجی سمکنی که رئیس شورای انقلابی بود و سرپرست ریاست جمهوری هم دو عسکر شدیم با در نجیب خلاص شدیم. باز ترخیص گرفتیم. با دوره اتیاد در 3 سال گشتیم. 3 سال بعد باز مورد اتیاد بود. کیا را در عسکری می برد؟ یک وقت می گفتن که بچم جوان می بود پشت لب سیاه می کرد. 6 سال و 1 روز عسکری کردیم. 6 سال 1 روز؟ که حساب کردیم 6 سال و 1 روز شد. چرا کم حسابش کردی؟ بخدا قصه بوده که حسابش کردی؟ حسابش اگه آسان میبوده خدا قصهش هم نمیگو. حسابش کردیم. اینی جمعوریم بودیزی میکنم ما خود تقاوتی بودیم صاحب. نمی تقاوت ما بند است. 5 سال است. حال ندادن؟
اختار نداده. گفته که میدیم خب دیگر معلوم نیست آوه. اینی دیگه که بود وزیر یاد داشتم. بینم اینجا قرار روز 100 1.5 ساعت پیدا میشه. کم زیاد پیدا میشه. مقصد هم چاره خدا. پیسه تر خشک برای دیگه. 7000 هم کرای خانه میتونست. این دیگه مشکل. یک بچه یک اونجا روز 200 روپیه در کاسی شاگرد است. اونم 200 از اوست و اینم یکی 200 که من کار میکنم 400. پیسه من. بیا خیر باشه. توکل ما به خدا. بشک دیگه خیرت نیست. باش که سر از یا میایم. اول یک چیز دیگه سابقات عسکری میگفتم پشت لب سیاه کنم. قانون عسکری بردن چه رقمی بود؟ امیر بگو تو که من یادم رفته. سابق ایتو بود که امی عسکری از 22 شروع میشد. در دوران زرخان در 22 میره بسترم در خانه برای جور میکرد. بکسکش هم جور میکرد. برو میگو بچیم پرنید بخدا. میره یک جا عسکری خدا میکرد. در این دورانهای دیگه که بیادری چای کن. امی پایت هم میگو بالا که مویای پایت سیاه میبود میبود. این دورانهای ایت وقت. امیر رقم باید عسکری. 11 پاچایی رو دیدیم صاحب دی نمیده. عمر کم خود. 11 پاچایی. 11 پاچایی. کدامش بدلت بود؟ ولی اگم یکیش بوده باشه اما واقعتش رو برید من خود درو از خدا که میگه پک نباشه این خنده ما هم گریان است. خیره دیگه حالا میخندیم بر صورت. میخندیم. سایره داری کفتر داری چی است؟ کفتر است ملاقی است؟ نه کفترهای عادی وطن است. عادی وطن است. این همیشه کار بار دیگه. برو خوب است حداقل روزت خطیر میشه. کاکا اسلام الدین از یاد نبره این کسایی که یگان شنگ خدا نشان میده دیگه باز غم کاکا اسلام الدین بخوره این دمی کوچه آدرس رو گفتیم که من کجا هستم. کسایی که واسطوانتان میشه این کاکا اسلام الدین طرف خدای پاک نشرمه با عزت باش. بخیر بودی چای دادم میتونستم به خدا. دمی هر گوشه گزارش گله و شکوه و بچه متوجه هستی؟ این چند نفر تعداد فامیل این پیسه را که پیدا میکنن این مصرف، این خرج، این سیاه، این شریک این بالاخرش چه خودش باز نه ما ایران میمونم چی بگویم ولی ما باز کوشش میکنم که قسم رفتار کنم که باز زیاد سر از اون موضوع فکرشان درگیر نشن که باز تشویششان زیاد نشن اما برای بسیار سخت تمام میشه باور بکنین صادقانه میگه کجا رود دل شاد که دل ناشاد که شود شد که آنجا شود شد من مطیع اگر پس دلم میشه خداحافظی کنم اما چون وقت گزارش ما باقی مانده بریم دمی سرک همین تغییرات رو به تصویر بکشیم اگر نه دلک ما باش که اینمی کاکا کدام چیز آورده ما هم گوش نستیم. سلام علیکم. جور بخیر قرار است انشالله. تو باش که اول چی داری مگه؟ اینو ببرید. ماندن نباشی. سلام قرار است علیکم. خیر است انشالله جاتون جور. جان اوه واه واه تو تفدار آمد. تفدار آمد دیگه. خب این خوب قابلی شد. گوش داره یا نه؟ بعد این مال گوشت. وی در این مال که تو میگی فقط در قصابی ها قدر گوشت کشال از دیگه چند از پیسه داراست از ما خود نیست یه کسه نام چی هست کاکا؟ نور محمد است کاکا نور محمد. خب این قابلی به گوشت در این چی هست؟ منتو واه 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 منتو چی داره در بینش؟ کرم داره، پیاز داره، سویا داره، دیگه مساله باب داره خوب صحیح. یا منتو اون دیگه چی هست؟ اون لوبیا دیگه اینی هم بده چکه و چکنی و اینیم چیزا کاش هست دیگه اینو بده. خب این کراچی در اون زیرش هم که یک سه تا تایر داره اونمو چرخ روزگار است دیگه. یک تایر داره که یک تایر روزگار میچرخه انشالله. چه کمیاره باز در روزه؟ والا دیگه در روز خود این وقتا دیگه چی بگیم در روزگارها ضعیف است مردم پیسه نداره دیگه خوب است خدا را شکر یک دوست خود جور میکنه در روزه. در روزه. از کجا میبری نمیره که تا خلاص شوه؟ از سرک شروع میایم بعد پاسپورت میرم کارت چهار میرم دیمزنگ میرم بعد تا پل نوابات تا اوجره میرم باز پس میم کارت چهار باز پس میم دیگه این مسیرها دیگه تو گشتم میرم دیگه کجا رو بری؟ اگه کار باشه پیش خوب پیش رفتم میتونم اینو میخواد در جای بگردی که یک دو ساعت بانه
حالا اون که بانه دیگه خوب است خلاص شو باز روز والا میمونه دیگه چطور کنیم؟ چند سال از در کابل زندگی میکنی؟ ما خودم از کابل هستم. چند سال است که همیشه زندگی میکنی؟ 65 سال میشه. از کجای کابل هستی؟ از در روزه لوری. خب شک از شهر کنه است؟ از شهر کنه است. آدمای پخته. چند سال همیشه از چند سال هستی خودت؟ خودم 65 سال. 65 خیلی فکر که یک 15 شب بکشیم که جوان بودی طرف 50 سال. 50 سال. دمی 50 سال دم کدام دوره بوده باشه که اینم قدر جای یک نفر بگرده و 200 پیدا بکنه، حالا مثل که خودت اینمی کارا میکنی. چه وقت حاله؟ نه ده او دوره اما سختی آمده بود که 200 پر و مقام مشکل پیدا کنی؟ نه والا. او وقت 200 پر چه قسم پیدا میکنی؟ والا اوس 200 پر که میرفتیم از خانه که ما برام تا دی مزنگ میرفتیم ان شاء الله 200 خامت بطرات میگرفتیم. حالا دیگه 200 دیگه به بسیار مشکلات رو کنه 20 دفعه دوره کوتاه برو بالا برو پیش از بیادر استاد کو پیش از بیادر استاد چه پیش از استاد کم انداختی زیاد انداختی برنج 4000 پس زیاده. از این چند جور کنه بگه کم انداختی 50 پر کم انداختی بگه کم انداختی 30 پر من انداختی بگه 20 پر پرت 20 پر ما از این چی جور کنم دیگه باز روزانه چقدر پخته میکنی برنج؟ روزانه والا کم بیال خود 2 کیلو 2 کیلو 2 کیلو برنج. چقدر لوبیا؟ لوبیا 1.5 کیلو. چقدر منتو اونم تو قالب داره. چیز که یان است چی حاجت به بیان است. همین کم دیگه قصه کنیم دیگه باز میریم اما تو غرق میشیم که سر چی گپ بزنیم. پرتو که بخوریم. نه دیگه نال ما برات مندازم نه. اسلاف کردی؟ یا اسلاف کردیم خدا مهربان. پرتو که یک مزه کنیم. از پاسپورت برام. طرف پاسپورت آمدی؟ از پاسپورت. خیر اگه ما کم انداختیم از زیاد خور نیستم کم خور است. خیره. بس زیاد آمد. یگان سالن مالندشان پرتو. والا ما رو چای صبح هم نمیتن خانه. نه خب ببین ما رو من تو میدان ها بدر که کم آوردی چرا نشد. برو میگن نان خشک بیار چی میکنی چای صبح. قماندان خود چیز نمیگه. اون موره میگم من نه. چی میگه؟ میگه او بدر چرا نآوردی میری دیگه چی میکنی که کی قسم میکنی بدر. چرا کار نمیکنی چرا کار نیست او که غم از این نداره که شد یا نشد بسم الله. خوب چه خوبش داره. من میگم متازم چکنی سر هر چی کس پرتو دمی سرش هم هر چی که داری پرتو نما تو که یا ایسو شیم یا اوسو شیم بیا بیا تو هم بیا نه پریزه خب بسم الله الرحمن الرحیم این بود آدم میگه گوشت نداره بعد ایسه که چطور است خب بعد مزه چه بی بیاد نه مال مزه جزم گوشتم که بالا زینا مرک باز خانه میبینن چی میگه از اینکه تو 50 پر وجه قابلی بخوری یا 100 پر خمسی پر چای صبح تمت گپ معقول میزنه خو نیست و درآمد نیست باید کار نیست کار از کجا شب کلگی سرگردان دیگه شه بعدن خاط خوردیم خب چند خوراک ماره دیگه تو الان ماش گرفتیم خب ماش گرفتی خیلی یک اینجا گرفته دیگه بگیریم اجازه وای اجازه چی حقت است خدا خیر بخیر باشی خب نه کدام مرچ تازه دیدم اینجا وره بدر باشد نه نان خشک دیدم ما امیری که میچلانم بسیار است برو بیادر این راست میگه دیگه در 50 رو چی ها دیگه بخیر باشی در کارکت برکت باشه جارو تو دوامشتان برکت باش گفتم من قصه کنیم گومش که جنجالا خو زیاد است تا به ما خوش شوم ما دیگه نمیره بخورم خود دیگه نانک کس دیگه نمیخوره حتما مقصد اینا میمانم هستی میمانی ما خیر نمیجه از دیگه حفیظ سلام تصویری شب قربان شما سلامت باشید احترامات سلامت باشید همه خوب است خدا را شکر بسیار زیاد شکر سلامت باشین زنده باشین خیلی خوشحال هستیم حفیظ جان که شما را از نزدیک می‌بینیم واقعا ما 10 سال به این طرف برنامه شما را از کشور ایران تعقیب می‌کردیم در ایران زندگی بله چند سال بودین واقعا خاطرات بسیار خوب 10 سال بیشتر میشه 10 سال 11 سال میشه ما ایران بودیم 10 سال 11 سال در ایران تیر کردی حالا باز این حال ما باید بگوییم که چی کردی بیادر در 10 سال به زندگی چی کردی اگه بگویم حفیظ جان
خلاصه وطن خود آدم بهترین جای است برای زندگی، برای زیست، برای پیشرفت. دیگه وطن مردم است. بالاخره خانه مردم آدم نمیتونه پیشرفت کنه. ما 10 سال اونجا بودیم، برای لحاظی که عمر ما گذشت، خاطرات بسیار بد از افغانای ما، از زندگی خود ما در اونجا. خلاصه ای که بعد از 10 سال که آمدیم اینجا 4 ماه میشه ما آمده میرم، چه از افغانستان هم خوش میگذره برای ما. همون که بس میگه هر چات اقبال وطن کشمیر دی. ما وطن خودم از خاک خودم از با غرور میگردیم و خدا را شکر است. خیلی خوشحال هستیم از اینکه در وطن خود هستیم. شکر که در این وطن هستید. اگر ما بسیار مشکل داشتیم ما همیشه گفتیم که 3 وقت یک وقت بخوریم خیر. بله. ولی در این وطن بمانیم. بله. خیر است. ان شاء الله امید به پروردگار که یک چیز توکل تو الله. توکل ما بالای پاک است و ما می توکل تو الله گفته اومدیم کابل. واقعا خیلی خوشحال هستیم. یک لقمه نان برای ما میرسه بالاخره. روزی که طرف خداوند برای ما اولش بس شدنی نیست. بله. در یک آدم عادی در ایران یک ماه چقدر پیسه میتونه پیدا بکنه کار بکنه؟ یک ماه که واقعا حالا فعلا هیچ اصلا تاریخ نداره حفیظ جان. چرا که حالا اگر 10 میلیون بگیری به حساب اینجا 4000 5000 بیشتر همش. روزانه یک نفر چند میتونه کار عادی را یک نفر عادی را فعلا شاید 400000 تومان بتن. 400000 پیسه ما چقدر میشه؟ 400000 شاید حالا 160000 160 170 بیشتر نشه. نه هیچ چیزی نمیشه. اصلا چیزی نمیشه. اصلا نمیصرفه. برای افغانای ما که اونجا رفتن کار میکنن. ما واقعا از وقتی که اینجا بودم خیلی خوشحال هستم. شاید ما روز 300 افغانی بیشتر کارگر نباشم ولی خیلی خوشحالم از اینکه در افغانستان هستم و در وطن خود هستم. قربان شما حفیظ جان. با عزت باشید. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشید. با امان خدا. یک چیز دیگه ای که خب گپ ها را گفتیم با برادر یک طرف آمدیم سر این سرک جایی که آبادی میشه بازسازی میشه بدون شک شهر و بازار میشه. اگر قبلا هم کسی دل نمیکرد که دکان داشته باشه یا یک کاروبار داشته باشه، وقتی سرک جو شد رفت آمد زیاد میشه، مردم زیاد رفت آمد میکنه. وقتی مردم زیاد رفت آمد کرد نیاز به یک چیزی میشه، به دکان، به هتل خورترک یا رستوران کوچک. دکان اینی خوراک فروشی یا بوگر سوپرمارکت بالاخره نیاز میشه. مانده نباشی بیادر. یعنی تو کجاستی که وقت قصه سلام کنی؟ حفیظ چالو رسد بخیر است. خیرتی جانک جو بخیر است ان شاء الله. کلاگی خوب است؟ بخیر هستی؟ شکر خوبی؟ نه والا خنک نبود. یک روزی گرفتیم خنک بود. خب یک ذره کمی یا خودش دیگه حالا گرم مگه باشه که دست انداخت که سرد شد. یا سرد است. دکان داری جام؟ بله این خجا خیاطی دارم. خیاطی داری؟ بله. خیاطی از سابق همیشه سیال نبود. تقریبا از دوره جمهوریت هستیم. یک 7 سال میشه. یک 7 سال. قبلا گفتیم اینجا بازار نبود، حالا این شکر بازار شده. چه چیزا نو آمده بگو که ما بفهمیم دمی کوچه. والا پیش اینجا خو دکانا بود، خو یگان تبدیل و تغییر و تبدیلات آمد دیگه. بازی سرک هم جور شد. ما منتظر خودت بودیم. یک گیلم از اول داریم که شاه خوب ما پشتو زبان هستیم، پشتو بگیم. پشتو بگیم. چهار طرف گرزیدی خودی خانه رات لگیلم پدی و درنه. نو ما منتظر پدی و ما چی دا سرک جور شو اول باید ترشی دی پسی دا گزارش باید دیتاوی. ما وظیفه ما است. من میامدم از ما گلیتون سر چشما وطندارا زیاد گفتن که نمی سرک بیخی فراموش کردی. من گفتم میرم خوب وقت میگفتن بیا کمی جور نشده گزارش بگی، گفتم جور میشه نه بالاخره جور شد. بالکل زه ډیر مینوال ما دی منتظر ما چې کله دی وینم ډیر مینه محبت سره لرم او دا می ارمانو چې زه به تا کله وینم کله به هم تا سره مینه لرم. هم چې نه دا زړو په زړو لارې دي وای چې دل بدل را داره. دل بدل را داره بشه. نو په دې منتظر ما چې کله راشي کله مصاحبه وکړو او یو غوښتنه له دولت باید زه وکړم چې د داسې ځوانانو حمایت وکړي، داسې ژورنالیستانو حمایت وکړي. دا یوازې ژورنالیست نه دی، دا هغه کس دی چې ټول افغانانو ته مثبت روحیه، مثبت فکر، چون په دې وطن کې کار کم دی، روزګار کم دی، غربت زیات دی. دا یو مثبت فکر چې یو ځوان ته ورکوي، د خپل د وطن دوستۍ فکر چې د یو ځوان لپاره ورکوي، دا غټه دنیا ده. نو ما دولت نه ډېره غټه غوښتنه دا ده چې داسې ځوانانو، داسې ژورنالیستانو ډېر غټ حمایت وکړي او زه ډېره د سره مینه لرم. بسیار زیاد تشکر. ما همچنان به او اندازه هم نیستیم که تعریف کردیم، کم هستیم. هر چاته محترمیم، موږ ته ډېر محترمیم. خیر سربلند باشید. بسیار زیاد تشکر. با امان خدا.
بیاییم که ما شما بریم دیگه میده به طرف کجا گفته؟ به طرف کوچه پاسپورت، پیشتر است البته، اما از اینجا وصل شده. بسیار یک منطقه آرام است. یک دو بسته یک آدم اینجا میاد، زیاد نه، فقط دو بسته، ولی هر اولی را که اینجا میبینی از 5 بسته زیاد است. بسیار یک منطقه آرام خوب. جان سلام، خوب هستی؟ سر خوب جان جور است؟ بخیر هستی؟ اونجا بودی؟ بله. همون چپس و برگر از شما بود؟ بله است. یک برگر میمان کنم. قربان سرت. باز یک روز میایم یک گزارش پخش مستقیم میگیرم همونجا. درست. قسم میکنیم، برگر هم میخوریم. تازه آمدی اینجا؟ بله، یک دو ماه میشه. 2 ماه میشه؟ این خیلی دیگه سرک جور شد تا آمدی یک رفت آمد زیاد یک چیزی شد. بله. سابق کجا بودی؟ سابق در برگر کارتیچه. خب حالا مستقل ساختی خود؟ بله. بیشکت است. میشه. من انشالله خبرت میگیرم، وعده است. صحیح است؟ حالا نشد باز دیگه دفعه بخش مستقیم میایم. صبحانه چند بجه دکان باز میکنی؟ ساعت 7 بجه باز. برو خیلی میایم خبرت میگیریم. صحیح است؟ صحیح است. وعده است. بخیر باش. نه دیگه باز جای گله رسید. معلوم میشه تصویرش؟ چقدر سرک پاک، مقبول، خط کشی کردگی، این درختکای مرپان مقبول، دی گلدان و این اضافت شد. من دیگه چیز نمیگم سر این موضوع، دیگه باید گپه گرفته باشیم. ما در پیش سرک اسپینغر رسیدیم. هرچند این سرک نه شاری است نه بازاری است، یک چند تا دکان است که از سابق چند تا دکان دیگه هم از نو که بعضی کسا به کاروبار خود شروع کردن. فقط خواستیم که یاد خاطرات بعضی از وطندارای ما تازه شود از این سرک و گاهی وقت هم که ما از اینجا عبور میکنیم. کمی کاستی را به بزرگواریتان ببخشید. نام خدا یک تک آبادی، خانه‌های مقبول، مفشل، بلند منزلا، روز به روز نو بود نوتر شده میره. کمی کاسی را بزرگواریتان ببخشید. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.